سلام خدمت همه دوستان و همراهان همیشگی کانال راز. من فراز هستم و خیلی خوش اومدی به یکی دیگه از ویدیوهای حافظ خانی. امیدوارم هر کجا و هر ساعت از شبانه روز که هستی حال دلت خوب باشه. علیرغم تمام مشکلات توی زندگیت یه کمی امید داشته باشی. علیرغم تمام مسائلی که همین الان ذهنتو درگیر کرده بتونی با چیزهای کوچیک هم بخندی، بتونی با همون یه ذره امید که داری پرقدرت به مسیرت ادامه بدی. از خدا میخوام که کمکمون کنه که داستانهایی که قراره واسمون پیش بیاد همونایی باشه که توی پیش بینیامون بوده، توی برنامه ریزیامون بوده. اگرم داستان یکم تفاوت داشت با چیزی که اتفاق میفته، ما شهامت رویارویی باهاشو داشته باشیم، ما قدرت تغییر دادن خودمونو برای بهتر زندگی کردن با اون رویدادها داشته باشیم. امروزم مثل همیشه و روال همه روزه اومدم تا با هم همسفر کلام حافظ باشیم. پس تا انتهای این برنامه با من همراه باش رفیق خوب من. قراره تو این چند دقیقه فرکانس ذهن خودمون رو روی امید و شادی تنظیم کنیم که با انجام این کار نیرومندترین انرژی کائنات هم قادر نیست منو تو رو از مسیر خارج کنه. تو این ویدیو قراره ذهنمون رو آزاد کنیم، از هیاهو شلوغی‌های روزمره فاصله بگیریم. قول میدم با دقت پیام حافظ از دل غزل پیدا کنم و برات تازگی داشته باشه. قبل اینکه بریم سراغ غزل، اگر تا الان کانال رو سابس نکردی حتما ساب کن و با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدیم. اون زنگوله رو فعال کن که از ویدیوهای کانال جا نمونی. من سکوت میکنم تا تو توی ذهنت مرور کنی هر آنچه که در تمناش هستی. مرور کنی هر چیزی رو که سودای اونو در ذهن مرور میکنی. بهش میگن نیت کردن. تو نیت کن، منم حافظ و قسمش میدم به شاخ نباتش که هر چیزی رو که امروز صلاح میدونه برامون آشکار کنه. خب اگر نیت کردی و آماده ای، ببینیم پیام امروزا. زلفت هزار دل به یکی تار مو ببست، راه هزار چارگر از چار سو ببست. تا عاشقان به بوی نسیمش دهند جان، بگشود نافه‌ای و در آرزو ببست. شیدا از آن شدم که نگارم چون ماه نو، ابرو نمود و جلوه‌گری کرد و رو ببست. ساقی به چند رنگ می اندر پیاله ریخت، این نقش ها نگر که چه خوش در کدو ببست. یارب چه غمزه کرد صراحی که خون خم، با نعره های قلقلش اندر گلو ببست. مطرب چه پرده ساخت که در پرده سما، بر اهل وجد و حال در های هوی ببست. حافظ هر آن که عشق نورزید و وصل خواست، احرام طوف کعبه دل بی وضو ببست. خب بریم سراغ پیام این غزل. این غزل توصیفی عاشقانه داره و در زمان جوانی حافظ و احتمال زیاد در زمان شاه شیخ الابوالاسحاق سروده شده. شاهی که بسیار دست و دلباز بوده و اون ایام بهترین ایام زندگانی حافظ به شمار می رفته. حافظ با زلف محبوبش سخن آغاز میکنه، زلفی که دلهای زیادی رو توی بند تارهای خودش جا داده بوده و شیفته های زیادی رو داشته. توی بیت دوم حافظ میگه که خواهان زیادی داشته، کسایی که در اشتیاق بوی خوش زلف یار بودن و خیلی ها حاضر بودن که جون خودشون رو فدا کنن
و توی این مسیر حضور داشته باشن. ولی میگه به ناگهان گره زلفو باز کرد و زلفشو توی هوا پریشون کرد و بوی زلفش باعث این شد که خیلیا این آرزو رو که در انتظارش بودن به دست بیارن. به نوعی میشه گفت آرزو به دل از دنیا نرن، بوی زلف یارو. و در واقع با این کار اونها جون تازه‌ای گرفتن. در واقع با این بیت حافظ میخواد بگه که زلف یار با اون جاذبه‌ای که داره دلهای زیادی رو به خودش جذب کرده و رهایی از اون برای انسانهای هوشیارم کاری طاقت فرساست، چه برسه به من که مست عشق تو هم. و در انتهای غزل حافظ به این نکته اشاره میکنه که بدون عاشقی کردن وصال خواستن بی حرمتی به عشقه و عشق و یک درجه و مکتبی میدونسته و براش احترام زیادی قائل بوده. و البته که غزلهای زیادی هم در وصف عشق سروده و قبلا بهش اشاره کردیم. حالا بریم ببینیم که این غزل برای امروز من و تو چی داره. امروز من و تو باید چی دستگیرمون بشه؟ اگه قرار امروز من و تو هوشیار باشیم، آگاه باشیم، چی عاید من و تو میشه تو دل این پیام اینجوری شروع میشه که میگه خودتو در دامی اسیر ساختی که همه راه‌ها به روی تو سد شده و هیچ کمکی از هیچ کس بر نمیاد. خودتو گرفتار داستانی کردی که نه کسی میتونه به خودش اجازه بده بیاد سمتت کمک بکنه، نه اصلا کسی متوجه این موضوع هست که باید بهت کمک بکنه. دیدی بعضی موقع مثلا یه نفر حال جسمیش خوب نیست، حال فیزیکیش خوب نیست، خب 4 نفر متوجه میشن که مثلا باید به این یه کمکی بکنن، دستشو بگیرن، توی انجام یه سری از کارهای روزانه مثلا کمکش کنن. یه کسی مثلا به صورت موقت پاش میشکنه، حتما دیدید. ولی یه موقعی هستش که گرفتار یه داستانی ذهنی هستی، رخت میخنده، چهرت بشاشه، لبت خندونه، ولی از درون قوقاست، از درون داستانی هستش. اینا همه تلاهای فکریه که داریم راجبش صحبت میکنیم. پیام داره میگه که تو شرایطی هستی که هیچ راه کمکی به سمتت نیست، نه کسی میبینه که باید بهت کمک کنه، نه تو اجازه میدی. یه موضوعی هست، یه کاری میشه کرد که یه کمی از این قضیه، از این دام فرار کنی. این که مشکل از اینجا میاد که تو فریب ظواهر و نقش و نگارها رو خوردی، یا به کسی دل باختی به ظاهرش توی یک رابطه احساسی، یا کسی برای انجام کاری و برای پیشبرد اهداف خودش وعده وعیدی بهت داده که تو با مرور زمان متوجه شدی که پوچ بوده. این تلاهای فکری خیلی چیزاست. مثلا این که حساب میکنی که آخر ماه داره میشه و حقوق تو قراره بگیری و با اون درآمدی که حالا داری یا حقوقی که داری میگیری یا پولی که قراره بیاد، تو نمیتونی حتی نصف چاله چوله های ذهنی تو پر کنی و انگار از قبل برای اون پول مثلا نقشه کشیدی و هر جوری 2 تا 4 تا میکنی میبینی چفت و جور نمیشه. اون وقت چی میشه؟ میری توی تله ذهنی، میری توی چه کنم، میری توی مقایسه، میری توی کینه رنجش، میری توی حسادت. اینا به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه فریب یک سری ظواهر و نقش و نگارها رو خوردی. نه اینکه تو نباید اهداف خودتو دنبال کنی، ولی تو تا حالا لنگ موندی، تا حالا گرسنه موندی، تا حالا بی جا و مکان موندی؟ مگه هزاران بار اتفاق توی زندگیت رخ نداده و مشکل حل شده؟ پس پیام داره میگه که اینا یک سری موضوعات فانتزیه، یک سری مشکلات لاکچریه
که ذهن تو رو درگیر کرده، یکم اینا رو بزن کنار. یکم نمیگه خواستهاتو کم کن، میگه یکم دورتر رو ببین، صبر داشته باش. اینا که حل و فصل میشه، این موضوعاتی که توی چند روز آینده واسه تو قرار پیش بیاد، اینا حل و فصل میشه. و میگه ذهن رو از جای دیگه باید درستش کنی. چرا؟ چون اینم حل بشه، باز موضوع دیگه هست، موضوع دیگه هستش. به یک باره بعد اینا حل و فصل بشه. در ادامه پیام به صراحت داره میگه که برای انجام هر کار بزرگی ابتدا باید یک سری مقدمات رو فراهم کرد. برای اینکه بخوای یک فعالیت، یک پروژه، یک کار، یک بیزینس، یک سفر، یک شروع ارتباط، یک همدلی، یک کار اجتماعی، یک مسئولیتی رو بخوای انجام بدی، یک سری مقدمات داره. نمیتونی امروز به صرف داشتن انگیزه تو کارو شروع کنی، استارت بزنی، چون بلافاصله رهاش میکنی. امروز باید چاره کنی و صبر پیشه کنی و آروم آروم مقدمات کارو فراهم کنی. چقدر خوبه که یه قلم کاغذ برداری و بنویسی. من خودم امروز این کارو کردم، روی کاغذ آوردم اتفاقاتی که باید توی ماه آینده رقم بخوره و از طریق مهندسی معکوس رسیدم به کوچکترین مواردی که باید انجام بشه. مثلا این که من ساعت 5:30 صبح بیدار میشم، فاصله بین این که بیدار شدم تا نزدیک ماشینم بشم و اون جایی که میرم برای دویدن چند دقیقه باشه. من توی راه مثلا قهوه‌مو میخورم یا نمیخورم. اگر بگم برای چه کاری روی این حتی روی دقیقه ها دارم حساب میکنم، نه این که من آدم خفنی هستم، نه این که من خیلی آدم باحالی هستم، نه این که من خیلی آدم بیزی هستم، نه، ولی کنترل کردن و تنظیم کردن همین موارد کوچیک دستاوردهای بزرگ و رقم میزنه که من برام پیش اومده و امروز بهش ایمان دارم و توی پیامی که دارم میبینم نشانه های اینم هست. برای اینه که به خودم اجازه میدم اینو بیانش کنم. مقدماتو باید فراهم کنی تا اون چیزی که میخوای با صبر کردن به دست بیاری. اگر نتیجه انجام این کارهای کوچیک رو الان بدونی، ذهن درگیر میشه، ولی انجامش بده. روزی 7-8 لیوان آبتو بخور، موزیک خوبتو گوش بده، تمرکز داشته باش، روی کاغذ بیار برنامه ها رو. به خدا که معجزه طوری واسط رقم میخوره که اصلا یادت رفت که این معجزه رخ داد. حتما این کار رو انجام بده. تو دل این پیام صفاتی رو داره از تو میگه که با صفا و صمیمی هستی، مهربان هستی، علاقه‌مند به زندگی هستی، تو دلبرو هستی و میگه این صفات موجب این میشه که دیگران به نوعی بهت حسادت کنن، دیگران به نوعی ناخودآگاه تو ذهنشون یک انرژی منفی شکل بگیره نسبت به صحبت کردن تو، حتی نسبت به لباس پوشیدن تو حتی نسبت به طرز زندگی تو یک حسادتی دارن و این زیاد جالب نیست. این که اونا حسادت میکنن جالب نیست، منظورم این نیست. منظورم اینه که ناخودآگاه دچار تله میشی. میدونی ناخودآگاه میری تو بازی اینا شرکت میکنی. طرف توی یک موضوعی مثلا به تو حسادت داره، ناخودآگاه میاد یک موضوع دیگه ای رو که مثلا شاید تو اون یکم کم رنگ هستی و هی پررنگ نشون میده که تو ناخودآگاه ذهنت درگیر بشه، ناخودآگاه تو حس بی ارزش بودن بیاد سراغت، ناخودآگاه تو ذهنت درگیر مسائلی بشه که ببینی اصلا با هدف اصلی زاویه گرفتی. اینو که دارم میگم خب راهکارهایی هم براش وجود داره. آینده به شدت
درخشانی در انتظارته، به شرط اینکه خوددار باشی، هر جایی رو هر کاری رو انجام ندی، راز دلتو با کسی نگی. اگر یک پلن کاری داری که فکر میکنی با انجام دادنش، با شروع کردنش و با صبر کردن میتونه رشد کنه و موفق بشی، به هر کسی نرو نگو. افکارتو، برنامه‌هاتو با هر کسی در میون نذار. نگو میخوام برم این کارو بکنم، چون وقتی میگی میخوام برم این کارو بکنم، همش این کلمه میخوام میشه ملکه ذهنت. میخوام به خودت میای میبینی تابستون رفت و پاییز اومد و زمستون شد و عید شد و تو هنوز میخوای. میخوام اصلا به کسی نگو. میخوام این کارو بکنم، اون کارو بکنم، اینو اینجوری کنم، اون اونجوری کنم. شروع کن. خوب یا بد شروع کن. فقط با کسی تو حق داری بری بگی میخوام، کسی که در اون راستا با تو هم هدفه، کسی که قرار نیست ارزش کار تو واسش توضیح بدی، اون آگاه باشه به ارزش کاری که میخوای بکنی. تو نمیتونی با کسی که مثلا معلمه بیای بری مثلا راجع به ساخت و ساز یه موضوعی صحبت بکنی، یک پروژه صحبت کنی. خب اون تو دلش در نهایت فقط میتونه واسه آرزوی موفقیت بکنه، کار دیگه نمیتونه بکنه. ولی چی گفته؟ زمانی که تو به اون میری میگی میخوام این کارو بکنم، توی فعل آینده صرف شده. بعدش صبر و شکیبایی. این صبر رو فکر کنم ما هر روز داریم بهش اشاره میکنیم، به شدت نکته مهمیه. میدونی چون مثلا صبر اگه نباشه، همین امروز من تو 1000 تا خواسته داریم، من تو 1000 تا همه چیزو زود سریع زیاد میخوایم. میدونی و زمانی که بهش دست پیدا نکنیم حالمون بد میشه، ناامید میشیم. ولی وقتی که این صبره باشه، وقتی که بتونیم درست ازش استفاده کنیم، اوج درک زندگیه. این که من بدونم آقا این چیزی که میخوام امروز میسر نمیشه، ولی اگر فلان کارو بکنم، صبر کنم، این به دست میاد، این شدنی میشه. بعدش هم که توکلمون به خدا باشه. من و تو امروز وظیفه داریم سهم و نقشمون رو به درستی انجام بدیم، نتیجه رو بسپاریم به خدا. این حال منو امروز خوب میکنه که چی؟ که من نسبت به وظایف روزانم، نسبت به وظایف زندگیم، خانواده‌ام، کارم، بیزینسم، سهم و نقش خودم رو به درستی انجام بدم و نترسم. چرا؟ چون امیدوارم. نترسم. چرا؟ چون صبر دارم. میدونم اگه مشکلات بیاد من با صبر حلش میکنم. این میشه توکل کردن به خدا. این میشه یعنی اینکه من نیروی برترم و پذیرفتم حضورش رو توی زندگیم، سهم و نقش خودم رو انجام میدم، نتیجه رو میسپارم به اون. اگر امروز برای انجام کاری تردید داری توی زندگیت، یا انجامش نده یا اینکه با یک نفر آگاه مشورت کن و قطعیش کن. تردید منو تو رو اذیت میکنه. تردید داشتن، مردد بودن وقت منو تو رو میگیره. این که میگم وقت منو تو رو میگیره، یه موقع به خودت میای 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت تو این گوشی داری غرق میشی، لابلای این پیج، اون سایت، این ور اون ور، بعد یه مشت اطلاعات هم اشتباه هم بی دلیل. من میگم بی دلیل رو نمیخوام، داری میچرخی ولی اون کار اصلی رو انجام نمیدی. میدونی چرا؟ چون ذهنت درگیره و میخوای فرار کنی از تصمیم گیری. پس تردید رو بذار کنار. چجوری میتونی تردید رو بذاری کنار؟ با بالا بردن سطح آگاهی. الان که داری این پیامو میشنوی، من نمیدونم تو چند سالته، نمیدونم توی چه برهه‌ای از زمان هستی، ولی یه موقعی متوجه میشیم که من و تو دیگه فقط برای خودمون زندگی نمی کنیم. از اولش هم فقط برای خودمون زندگی نمی کنیم، ولی از یه سنی به بعد دیگه متوجه میشی که نسبت به پدر، مادر، برادر، خواهر، این کسایی که دلسوزمون هستن، همسر، ما مسئولیم. من و تو وظیفه داریم در جهت حفظ آرامش اونها کمتر اشتباه کنیم، اشتباه نکنیم.
خیلی ها همونجوری که من همش میگم حسد دارن به ما، انرژی منفی میفرستن. خیلی هم هستن که امروز چشم به پیروزی من و تو دارن، مثل پدر، مادر، خواهر، برادر، خاله، دایی، عمو، دوستمون دارن. میدونی من و تو وظیفه داریم که امروز با دقت تو دل دقت 1000 تا دیگه صفت هست، نمیخوام طولانی کنم صحبتمو، با دقت به سمت مسیر موفقیت پیش بریم. وظیفه داریم، نباید مثل این نوار قلب باشه زندگیمون، هی بالا پایین بالا پایین بالا پایین. آهسته باشه، پیوسته باشه. خدا رو 100,000 بار شکر. به خدا که ازش میخوام که برای تویی که داری الان میشنوی رقم بخوره، نور الهی تو زندگی حضور داشته باشه، دستای گرمش رو شونه‌های سرد تو باشه، بتونی تو مسیر درست پیش بریم. چیزی که توی پیام هست اینه که میگه به زودی یا خودت یا یکی از بستگان نزدیکت به یه مقامی یا به یک هدیه یا یه چیزی که تو چشم میاد برمیخورید، اتفاق میفته، رقم میخوره براتون که این کار موجب حسادت دیگران میشه. پس اگر نظری داشتی ادا کن، یا در جهت رفع بلا یه صدقه‌ای بده. نگاه، من اعتقاداتم اینجوری نیست که بگم مثلا صدقه دادن بلا رو رفع میکنه. من نیتم اینه که یک کار خوب انجام بدی، یک نیت خیر انجام بدی، به یک نیازمند یک نظر بکنی، 2 کلمه حرف بزنی. خب موضوع اینه، این کار انجام بده و امیدوارم که همه چی برات خیر باشه، همه چی برات خوب رقم بخوره، همه چی طبق اون چیزی بوده باشه که پیش بینی میکردی. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. امیدوارم الان که ازت خداحافظی میکنم این پیام حافظ فارغ از نیتی که داشتی تلنگری بهت زده باشه برای زندگی بهتر. و همونجوری که همیشه گفتم، ساده ترین و با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی بزرگتر بشی. اینو از من دریغش نکن. اگر انتقادی، پیشنهادی یا در مورد تفسیرهای غزلم نکته‌ای تو ذهنت بود، میتونی با آیدی تلگرام که توی توضیحات ویدیو قرار دادم پیام بدی. و همین دیگه، همین. پروردگارا به ما بفهمان که معذرت خواهی شکستن غرور نیست و نمایش شعوره. موزیک خوب گوش بده، از زندگیت لذت ببر و عاشقی کن، سیگار نکش، الکل هم مصرف نکن. پوینده باشی و پایدار.